الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين و خاتم النبیین سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم که هر جا هستید در خیر و سعادت و خوبی و خوشی باشید. یکی از خطاهای رایج دیگری که وجود داره ترک بسم الله گفتن هست. خیلی مواقع است که ما یا ترک میکنیم یکی از مهمترین ادب از آداب که در همه جای عبادت ما وجود داره. گفتن بسم الله هست. بسم الله گفتن در ابتدای کارمون، در ابتدای غذا خوردنمون، در ابتدای بیرون رفتن از خونه، اومدن به خونه، وارد مسجد شدن، بیرون اومدن از مسجد، همه اینها عباداتی هستند که رعایت اونها خیلی مهم هست. ما همه اینها رو باید به درستی رعایت کنیم و همه اونها رو به درستی انجام بدیم. ببین خیلی وقتا هست کسی از ما شاید فراموش میکنه. یکی از جاهای خیلی مهم غذا خوردنه. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که اذا اکل احدکم طعاما فلیذکر اسم الله فإن نسی ان یذکر الله فی اوله فلیقل بسم الله علی اوله و آخره. میفرماید اگه کسی از شما غذایی رو میخواد بخوره بسم الله بگه. خداوند در قرآن کریم به این اشاره کرده فذکر اسم الله علیه، فرمود که بسم الله بگید وقتی که ذبیحه‌ای رو یا حیوانی رو دارید ذبح میکنید یا پرنده‌ای رو دارید ذبح میکنید که بخورید، این رو اولش بسم الله بگید. و این دستور بسم الله گفتن حتی بعضی از اهل علم این رو واجب میدونن. در وقت ذبح کردن حیوان حلال گوشتی که ذبح میکنید باید بسم الله بگید. و این بسم الله گفتن نه تنها در وقت چیزه، در خیلی از مواقع مردم این رو فراموش میکنند. و اما یکی از اون جاها وقت غذا خوردنه. پیامبر فرمود اگه یکی از شما بسم الله رو فراموش کرد در اول غذاش، میخواد شروع کنه باید بگه بسم الله. اگه فراموش کرد وسط غذاش یادش اومد بگه بسم الله علی اوله و آخره یا فی اوله و فی آخره، یعنی بسم الله از اول و آخرش. این یک ادب بسیار مهمه. بعد از اینکه غذا تموم شد الحمدلله میگی، اما قبلش بسم الله میگی. تنها این نیست، بلکه شما اگه در حرفی رو دارید شروع میکنید با نام خدا شروع کنید، بسم الله بگید. قرآن کریم 114 سوره هست، 113 سوره اون با بسم الله الرحمن الرحیم شروع شده. نامه حضرت سلیمان به ملکه سبع با بسم الله شروع کرده. انه بسم الله الرحمن الرحیم انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم. این نامش رو با این شروع کرده و این یه ادب خیلی مهمه. این ادب رو به ما یاد داده که باید اون رو رعایت کنیم. و تنها اینم نیست، شما در این که وارد از خونه میرید بیرون میگید بسم الله، بعد دیگه دعای خروج از خونه رو میخونید، برمیگردید خونه باز میگید بسم الله و دعای خروج رو میخونید. میخواید وضو بگیرید بسم الله میگید. میخواید برید دستشویی بسم الله میگید. قبلش اینکه وارد بشید بسم الله میگید. پای چپ رو میذارید و بسم الله میگید. و اما وقتی که میخواید برید مسجد باز هم باید بسم الله بگید. بسم الله و الصلاة علی رسول الله اللهم افتح لی ابواب رحمتک. میای بیرون باز همچنین. و خیلی تعجب خواهید کرد اگر بگم که بسم الله میگید وقتی که با همسرتون هم بستر میشید. و خیلی از مردم هم این رو فراموش میکنن. حتی در جامعه خودمون البته مردم این رو میگن، اما تبدیل شده به یه چیزی. هر وقتی بچه‌ای رو دیدن که خیلی شلوغ میکنه، خیلی پر انرژی، پر حرکت، یعنی به قول معروف خیلی اذیت میکنه، بهش میگن بسم الله برش نشده. البته خب این حرف درست نیست، ولی از کجا سرچشمه گرفته؟ از اونجایی که پیامبر فرمود باید بسم الله بگید. اگر بسم الله نگید شیطان شریک شما میشه در غذاتون، در همبستر شدنتون با همسرتون و در خیلی از موارد دیگه. پس بسم الله کردن یکی از آداب بسیار مهمی است که پیامبر اکرم علیه السلام به ما توصیه کرده بسم الله بگیم.
شما وقتی که با نام خدا شروع میکنید، از خداوند، کلمه ب یعنی چی؟ این یه حرف ب هست، ب بعد اسم بعد الله، یعنی این ب یعنی به استعانت و کمک از نام الله. این ب بهش میگن الباء للاستعانه. در لغت عربی حرف ب که بهش میگن یکی از حروف جر هست، این حرف ب معنی استعانت داره، یعنی طلب کمک کردن از خداوند. وقتی که شروع میکنی کارت رو، کلید در مغازه تو باز میکنی، میری کارتو شروع میکنی، خانمی که میخواد مثلا غذا بپزه، نانوایی که میخواد خمیر رو درست کنه و بنایی که میخواد بنایی رو شروع کنه، هر کسی که در هر زمینه و مجالی هست، با نام خدا شروع کنید که نام خداوند برکت هست. نام خداوند وقتی که بر کاری برده می شود حتما برکت میارد. توصیه هایی که پیامبر اکرم علیه السلام فرموده اند بسیار مهمه و شما حتی غیر از اینم، شما میخواید برید یه جایی، میرید صحرا، یکی از آدابی که پیامبر اکرم علیه السلام ما یاد داده، میگه جایی که رفتید، توی صحرایی رفتید، کوه رفتید، میخواد بشینید یه جایی، میگه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. به نام خداوندی که هیچ کس چیزی ضرری نمیتونه برسونه، چه در آسمان و چه در زمین. با نام خدا بردی، از گزند محفوظی. پیامبر فرمود اگه جایی رفتید اینو بگید که خداوند شما رو محفوظ میکنه از حالا چیزایی که موذی و ضرر دارن، شما رو حفظ میکنه از اون. و خود این یکی از چیزهایی که خیلی مهمه، رقیه شرعی بسم الله گفتنه. میگه 10 بار بسم الله میگی بر کسی که رقیه شرعی میخونی. خود بسم الله کردن یعنی چی؟ یعنی شما از نام مبارک خداوند میگی استعانت میجویم به نام الله. این معنی رو در ذهنتون داشته باشید. چقدر با معنی هست که وقتی که شما دارید کاری رو شروع میکنید، هر کاری رو شروع میکنید، وقتی که با نام خداوند شروع میکنید، با این معنی استحضار کنید، این معنی رو در ذهن خودتون حاضر کنید. یه پزشکی که میخواد طبابت کنه، اون پرستاری که میخواد آمپولی رو بزنه، اون جراحی که میخواد جراحی کنه، اون قصابی که میخواد قصابی کنه، اون نانوایی که میخواد نان بپزه، اون خانمی که میخواد آشپزی کنه، هر خیاطی که میخواد خیاطی کنه، بنایی که میخواد بنایی کنه، حالا هر حرفه و موضوع دیگری، معلمی که میخواد تدریسش رو شروع کنه، دانش آموزی که میخواد کتابش رو باز کنه و شروع کنه آموختن. وقتی که با نام مبارک خداوند و طلب استعانت از او شروع میکنید، قطعاً بدونید خداوند برکت در کارتون، در عملتون میندازه و نتیجه مطلوب خواهید گرفت. و این از آداب مهمی است. ببینید ما اگر حتی اونی که مقدره، خب مقدره، حتی اگر نتیجه مادی و ملموسی نگیریم، قطعاً نتیجه روحی و معنوی از اون خواهیم گرفت. و اون نتیجه معنوی چی هست؟ ببینید وقتی که شما خودتون رو به خداوند واگذار میکنید، اینقدر اعتمادتون به خداوند زیاده، با نام خداوند شروع میکنید، یقیناً تأثیر اولش بر روان خودتون هست. تأثیر اولش آرامشی که پیدا میکنید. شما آبی رو که میخورید، پیامبر دستور داده که بسم الله بگید بعد بنوشید، بعد نشسته آب رو بنوشید. وقتی که بسم الله میگید، ببینید این موجودات، این آبی که شما دارید میخورید، مولکول‌های این آب مخلوق خدا هستند. غذایی که میخوری مخلوق خدا هست. همه اینها متأثر میشن از این گفته خوبی که تو داری میگی. میگن بعضی از گیاه هستن وقتی که شما یک حرف خوب میزنید بسیار رشد میکنن، وقتی که حرف بد میزنید پژمرده میشن. وقتی که شما این رو میبینید، وقتی که قرآن بخونید برای یک موجودی که از موجودات خدا هستن، شعور هم ندارند، یعنی این موجودات مخلوقات عادی هستن که عقل درشون نیست، احساس و عواطف به اون معنی که برای انسان هست برای اونها نیست، ولی گفتن بسم الله تأثیر داره روی اونها، گفتن حرف خوب، تلاوت قرآن تأثیر داره.
پس گفتن بسم الله بسیار بسیار مهمه. با نام خدا شروع کردن تأثیر بسیار زیادی رو داره در اینکه انسان بتونه درست نتیجه بگیره از اون کاراش و وقتی که اعتمادت به خداونده، وقتی که تکیهگاهت خداونده، وقتی که با نام خداوند شروع میکنی تأثیر بسیار بسزایی داره. تنها شعار نیست. بعضیا اومدن بسم الله رو عوض کردن به بسمه تعالی و این رو تبدیل کردن به یه شعاری بالای سربرگ همه چیزای اداری نوشته میشد. دیگه تبدیل شده بود به یه شعاری که هیچ کسی به اون توجه نمیکرد. کسی معنی اون رو براش مهم نبود. ولی وقتی که تبدیل بشه به یه عبادت، به عنوان یه عبادت، به عنوان یک ذکر باشه، نه یک شعار، وقتی که تبدیل میکنی به شعار اون بالا نوشته دیگه کسی نمیگه. به جای این بگذارید هر کسی اگه گفت بسم الله از دل بگه، نه اینکه یک شعار اون بالا باشه. اگه بسم تعالی بود اون کارشو پیش ببرید، اگه بسم تعالی نبود کارشو پیش نبرید. نه، چنین چیزی وجود نداره و اصلا گفتن این بسم تعالی به جای بسم الله بسیار اشتباهه. وقتی که میگی به خداوند فرموده بسم الله، دیگه شما چرا بسم تعالی می‌نویسید؟ وقتی که پیامبر فرموده بسم الله بگید، شما بسم الله بگید. چه لزومی داره که چیز دیگری بگید؟ بعد این رو مردم از ته دل بگن، نه تبدیل بشه به شعار. اسلام اومده از شعارگرایی به شدت دوری میکنه و اینکه یک عبادت تبدیل بشه به شعاری بسیار دوری میکنه. بخاطر همین توصیه میکنه مردم این کارو بکنن و الا میشد که یه توصیه عمومی باشه که همه حکومت‌ها وظیفه دارند که اول سربرگاه بنویسن بسم الله. تأثیری نداره این. اون چیزی که تأثیر داره انسان با اعتقاد بگه، با باور بگه، به عنوان یه ادب بگه، به عنوان تبعیت از پیامبر اکرم علیه السلام بگه، تأثیر بسزایی بر رفتارش، بر اعمالش، بر همه این کارا داره. اون وقتی که حتما وقتی که میخواد بنویسه بسم الله یا بگه بسم الله برای نوشتن یک برگه‌ای، یادش میاد که اینی که داره مینویسه آیا با اون بسم اللهی که داره میگه همخوانی داره؟ آیا متنی که داره مینویسه واقعا حقی رو ضایع میکنه؟ یا برگه‌ای که داره مینویسه و بسم الله بهش میگه آیا رباست؟ برگه‌ای برای ربا گرفتن، برگه‌ای برای دزدی کردن، برگه‌ای برای و هلم جرا، خیلی از موارد دیگری که وجود داره و بسیار فراوان است. پس یکی از آداب مهم یا بگم یکی از خطاهای رایج این هست که ترک بسم الله کردن در اول کارها هست، مخصوصا در طعام خوردن، در ذبح کردن، در خلاصه هم بستر شدن با همسرتون، در رفتن بیرون از خونه، اومدن به خونه و همچنین در ورود مسجد، خروج مسجد و همه کارهای دیگرتون. باید این گونه شروع بشه به نام خداوند. در نامه‌هایی که پیامبر اکرم علیه السلام در مخصوصا در نامه‌هایی که داشتن بسم الله در اول همه اونها بوده است و این یکی از مسائل بسیار مهمیه و همچنین می‌بینیم که در قرآن کریم هم اول سوره ها اومده جز سوره توبه. بقیه سوره های قرآن کریم همشون با بسم الله شروع شده‌اند. پس این ادب بسیار مهمی است و باید به اون توجه ویژه داشت و باید به اون عمل کرد، نه اینکه فقط شعارش رو بدیم و توجهی به معنیش نداشته باشیم. به معنی طلب استعانت کردن از خداوند هست و این رو به خوبی باید بهش عمل کرد. اون کسی که روزش رو یا کارش رو با این نام بزرگ، با این عبارت بسیار پرمعنا و پرمغزا شروع می کند، قطعاً نتایج بسیار بزرگی رو خواهد گرفت. اولینش عرض کردم در نفس و روان خودش هست، دومین در نفس و روان دیگران هست که داره باشون کار میکنه و باشون تعامل میکنه. پس این ادب رو فراموش نکنیم. یک چیز دیگری که وجود داره از جمله آداب دیگری که وجود داره و مرتبط به این هست گفتن الحمدلله هست. خیلی مواقع هست که به جای بعد از اینکه کار رو تموم کردی، بعد از اینکه خداوند به توفیق داد یا اذیت و آزاری از دور شد
یا ضرری از دور شد، باید الحمدلله ستایش و خدا کردن هست. خیلی هستن که این رو فراموش میکنن، یادشون میره که باید خدا رو سپاس کنن. بعد از غذا خوردنتون الحمدلله بگید، بعد اینکه اومدید بیرون از دستشویی الحمدلله میگید. چرا؟ چون واقعا ببینید دستشویی رفتن شاید کسی فکر کنه که درست نیست این کار، نه، بسم الله میگید، چون وقتی که بسم الله میگید همه شیاطین از اینکه آزاری به شما برسونن دور میشن. جایی که دستشویی اینا هست جایی است که خب احتمال وجود بیماری ها زیاد هست، احتمال وجود مشکلات زیاد هست و در نتیجه وقتی که بسم الله میگید اولا استعانت از خدا، دوما وقتی که میاید بیرون شما فضولاتی رو، موادی که موندنشون در بدن شما باعث نابودی، باعث مرگ و باعث خطرات زیادی برای شما میشه، وقتی که میاد بیرون شکر خدا باید بکنید که این اذیت و آزار از شما دور شد. در مورد غذا خوردن، غذایی که گرسنه هستید غذا میخورید، از خداوند میخواید که شما رو از خدا میخواید که بهش برکت بده و استعانت از خدا میخواید. بعد اینکه غذاتون رو خوردید شکر خدا میکنید این نعمت رو داده. و همچنین بقیه موارد دیگری که وجود داره که گفتن الحمدلله بعد از همه این قضایا بسیار بسیار مهم است. به انتهای برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.